در نماز خواندن. رسول الله چه قسم نماز خواندن؟ بیا همین چند حدیث میکشیم که رسول الله صلی الله علیه و سلم چه قسم نماز خوانده. معیاری نیست که فلانی تو خواند فلانی تو خواند فلانی تو خواند. معیاری است که رسول الله هم گفت که اگر میخوای که در جمله فرقه ناجیه باشی و از عذاب دوزخ پیدا بکنی و از جمله دوزخیا خلاص شوی، ما انا علیه و اصحابی، آنچه که ما کردیم و اصحاب ما کردن. چرا که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم اونا از هر کسی دیگه که دین خوب میفهمیدن، چرا او شاگرد مستقیم رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. ما و شما تو میخوانیم، تصور میکنیم، خیال میکنیم، فکر میکنیم، لکن او صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم دیده و او صحابی قسم میکنه. خودش چی میگه صحابی؟ حتی صحابی که نماز غلط خوانده اینقدر اونها اخلاص داشتن، سبحان الله، اخلاص از اونها رسید. حتی خودش که نماز غلط خوانده خودش قسم میکنه که من یک روز نماز غلط خواندم. رسول الله صلی الله علیه و سلم در مسجد بود، یک صحابی آمد در مسجد داخل شد و نماز خواند و تیز الله اکبر رکوع کرد، که خودش بلند کرد، سمی الله لمن حمده، زود به سجده رفت، باز تیز رفت و تیز. میگه رسول الله هم خواست میگه آمد برش گفت که آمد پیش رسول الله گفت السلام علیکم، رسول الله گفت و علیکم السلام. رسول الله برش گفت قم فصلی فانک لم تصلی. سیکو گفت بخی برو نماز بخوان، تو نماز نخواندی. نگفت که نماز تا تکرار کو، گفت نماز اول تو هیچ نماز نبود، تو نماز نخواندی، نماز نیست. مثل که ما و شما تراویح میخوانیم، دمی تراویح ما و شما باید بگیم قم فصلی فانک لم تصلی. ما و شما در حقیقت در تراویح نماز نمیخوانیم، ما و شما فقط همون تو کی زود هر قدر که ملا جون باشه در تراویح افغانستان و خوب مقتدی زیاد پیدا میکنن. چرا وضو هم تو سیم واره تا میشه و هم تو زود تا شده میتونه ریش سفیدا رو نمیره پشتش بسیاری وقتا میگه بیچاره در رکوع سجده تال میخوره. اون بریم قاری صاحب بدن، قاری صاحب از پجرو در پجرو باز اون پیش از میره. اینو تو شخصی که مثل پجرو واره نماز میخوانه رسول الله هم چی گفت قم فصلی، گفت برو نماز بخوان، فانک، نگفت که نماز تا تکرار کن. متوجه هستین؟ تکرار وقتی میگه که نماز اولت صحیح شده باشه بعد میگه برو اثر تکرار کن. گفت که نه، قم فصلی، برو نماز بخوان، فانک لم تصلی، تو نماز نخواندی، این خیزه که تو تا بالا که شدی این خود کار خودت بود. صحابی هست که رفت باز نماز خواند، باز آمد پیش رسول، باز میگه سلام داد، باز رسول الله برش عین جمله را تکرار میکنه قم فصلی فانک لم تصلی. 3 مرتبه باز برش میگه رسول من نماز خواندم. باز رسول الله برش میگه که وقتی که تو نماز میخونی اول وضویت بسیار منظم وضو بگی، باز قامتی خوب درست استاد شو. خب جناب که لا اله الا الله گفتی استاد باش. نماز چند سال نماز خوانی؟ 50 سال. چند رکعت نماز خوانی؟ صحیح بین سایکو 8 میلیون رکعت. 8 میلیون رکعت به طریقه کی خواندی؟ نماز مردم افغانستان، نماز به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار کم است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که نماز میخوان ان تعبد ربک کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. نماز رسول الله صلی الله علیه و سلم چه قسم بود؟ ات خالق عبادت میگه مثل که میدیدش بچشم. فان لم تکن تراه، اگر تو دیدن نمیتونی باید در قلبت باشه که الله تو را میبینه. آیا سعی کنیم مثالش، یعنی بسیاری وقتا ما مشکل داریم سبحانک اللهم کلگی یاد داره. آیا در زندگی تعمیله خواندی نمازی که در نمازت معنای سبحانک اللهم در ذهنت آشکار بوده باشه و با معنای سبحانک اللهم نماز خوانده باشی؟ حساب باش بگی که سبحانک اللهم، یعنی نماز طریقه اساسا سبحانک اللهم. ما شما میشه طرف الفاظ در حرکت هستیم. والا ما گفتم سبحانک اللهم و بحمدک. نه نمازی که اینجا در پل صراط به درد تو میخوره، نمازی که تو به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم خوانده باشی که در اونجا ای سبحانک اللهم برای تو خشوع بیاره، ترس الله را در قلبت بیاره. سبحانک اللهم، پاکیست را یا الله، و بحمدک، معنیش در قلبت آمده باشه، و حمد و ثنا و صفت از برای تو، و تبارک اسمک، بسیار با برکت است نام تو.
و تعالی جدک. نماز گپ زدن با خالق است. خواندی نمازی که گپ زده باشی با خالق؟ رسول الله سر در هر آیت استاد توقف میگه. بفرمایید کی بر ما میگه که نماز میخونه در هر آیت توقف کنه؟ اگر در هر آیت توقف میکنی تو نماز مثل نماز کی است؟ رسول الله صلی الله علیه و آله. بفرمایید بگو که چند نماز تو درکات ما شما خمی قسم کردن الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. باز این بار الضالین چی میکنیم؟ یک نفس میکشیم. باز قل اعوذ برب الفلق، شر ما خلق، شر غاسق اذا وقب، شر الله. این پس ما شما دو سوره را در دو نفس میخونیم، اما رسول الله صلی نکرده. رسول الله چی میکنه؟ الحمدلله رب العالمین. چه رسول الله امر الله. نماز که میخوانده، تو نماز میخونی، نماز خواندن یک امر الله هست، ورتل القرآن ترتیلا دیگه امر الله هست. پس تو باید اردو امر الله را جمع کنی. اقیم الصلاه این امر الله هست، نماز میخوانی. ورتل القرآن ترتیلا را رسول الله چی میکرد؟ برش میگه که قرآن با ترتیل بخوان. ترتیل چی را میگه؟ که قرآن با تجوید بخوان. تجوید چی است؟ که تو مخارج حروف درست تلفظ بکنی. از تجوید مخارج است دیگه، مد و شد و ادغام و اخفا و اقلاب ایره در نظر داشته باشی. مد و اخلاف اولئیک، حتی استادای ما که انگشتای خود برای ما درس میداد، اولئیک میفی 5 انگشت باید چی شوه؟ قاط شوه. اگر قاط است باز شوه. اولئیک علی هدی من ربهم. رسول الله سمیت میگه الحمد لله رب العالمین. سبحان الله. الرحمن الرحیم. ولو که در دلت هم میخونی، در دلت خواندن نیست. بعضی کسا میگه من در دلم قرآن میخونم. در دل قرآن خواندن غلط است. باید خودت الفاظ خودت بشنوی. خودت الفاظ خودت بشنوی. الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. خودت بشنوی. این حالا گفت. پس ببین نماز، سوره فاتحه خواندن، قرائت خواندن هیچ اختلاف نیست. هیچ اختلاف بین علما در این نیست که رسول الله صلی الله علیه و آله در هر رکعت توقف میکرد، در هر آیت توقف میکرد و هیچ کسی نیست حتی که بگه که صاحب نیست من در فلان مذهب هستم یا چطور هستم، در هر عالمی که بیری ورتل القرآن ترتیلا را کلش قبول داره. این مسئله اختلافی حتی نیست. این حالی ببین که در مسئله که هیچ اختلاف علما ندارن و هیچ مشکل ندارن، موضوع نماز خدا به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم میخوانیم. پس و ما میخوایم به جنت بریم و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که مردم فرقه میشن. باز اینمی نفره که اینمی نماز غلط میخوانه، صحیح نه؟ اینمی 20 رکعات در 20 دقیقه میخوانه، باز اینمی خود بسیار مسلمان واقعی میگیره و کسی که باز نماز در 40 دقیقه خوان باز اون میگه که این از دین برآمده، هیچ مسلمان نیست. فرقه شد نشد. فرقه شد. هرچی که نامش هم میمانی فرقه شد. به خاطر چی ما و شما نام میمانیم زیاد؟